دریا زیباست و طرح این زیبایی خلاصه حضور در ساحل است. از دریا تا ساحل و ساحل تا دریا به اندازه یک روزنه تنفس می شود درک زیبایی را مشاهده کرد. دریا زیباست و این زیبایی با آرامش موج زیباتر هم خواهد شد. دریا زیباست و چه خوب است تنفس امواج را به سان نوازشی مادرانه به نظاره نشست و آن هم آنجایی که با صخره ها برخورد میکند. حاصل این برخورد صدایی است که گویش خاص دریاست، مانند گریه های نوزادی که مادر را به سوی خیش فرا میخواند. این تکلم آنجایی که قطراتی از آب ساحل نشین میشوند، تصویری دیگر باره از فراق را متصور می سازد. موج، صخره و مشتی آب جدا مانده از دریا، چه تلخ است تماشای این صحنه. ماهی ها به آب زنده و آب با ماهی ها زیباتر است. این ماهی ها هستند که لیاقت تماشای آسمان آبی دریا را دارند. باور جدا ماندن آب از آبها برای ماهی ها هم دشوار است و حال آنکه برای آبهایی که از لحظه جدا ماندن لحظه حضور را باید فراموش کنند. هرچند آب آب است و ماهیتش به دریا باز می گردد، بین اصالت همیشه های آب و ماهیت همیشه های دریا موج حائلی است که باید همراه آن شد و همراهی نکردنش نیز غیر ممکن است. خوب است اصالت را در حضور گیر و حضور را در فراق، چنان که ماهیت همیشگی آب. اگرچه دور است ولی نزدیکتر از نزدیک است. چشم هایی که به راه مانده اند دریا را از ساحل نظاره می کنند. فراسوی تمام حقیقت دریا بیقراری همراهی با امواج حکایتی است وصف ناپذیر. باید منتظر ماند فرصت حضور در کنار ساحل را و با کیفیت این حضور به تماشای دریا نشست. باید منتظر ماند هرچند موجها گویش ناباورانه بغض در گلو نشسته آبهای از آب جدا موندن. دریا حیات است و حیات سرنوشت انتظام. باید در ساحل ماند و نمازی به بلندای نیایش خواند. ای کاش میشد لحظه انتظار کشیدن را نماز شکر خواند، آن هم به امامت تراوت صبحگاهی حضورش.